پدر و مادر باید الگوی خوب ببینند. در صف اول نماز وشتاته یه چوکا در صف اول نماز بیارید. نمونه از پدران موفق الله در قرآن بیان کند ولقد آتینا لقمان الحکمت. ای پدر درس پدری از لقمان یاد بگیر. رسالت لقمان در خانواده وات بیار. خانواده که پدر مثل لقمان ببید نتیجه چی بید؟ الله قرآن بیان کند ولقد وصینا الانسان بوالديه حسنا. از آ طرف لقمان و تی چوکا نصیحت کنگی. یک لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم. فرزندم اعتقاد درست بکن، عقیده باید درست ببی. الله یک ذات یگانه لا شریکه، هیچ شریک الله نیسته. از یه طرف لقمان فرزند با خدا آشنا کنگه. فرزند خدای جا بیاری، عظمت خدا، بزرگی الله. سبحان الله چه درسای زیبایند. پدر اگر تی چوکا خدایی نزاند، اگر تی چوکا خدایی جا نیارد، باندا تی پیتمات حق هم جا نیاری، باندا زنده تی پیتا تی ماتا در گورستان پدر مادر در خانه سالمندان بار تحویل داد. تمام فرزندانی که و تی پیتانا مادرانا والدینا به خانه سالمندان برند از دستش خسته بود تکم پچی و تا زمانی که فایده مادی ها، فایده پولی ها، مالی ها، تا به عنوان پیتا، زمانی که فایده مال و پولت نبی تا به عنوان پیت دیگه نیا. باید در خانه ما رسالت لقمان بیایم. یک شاعر عرب زبانی خیلی زیبا بیان دارید. سه چیز باعث بیاد یه فرزند به تباهی برسی، فرزند به هلاکت برسی. یک الشباب، جوانی، نعمتهای جوانی اسباب منحرفی که مروچ انسان به انحرافی کشند. و دو فراغت، فرصتند در طول یه زندگی میں فرزند با مدرسه و دبستان ها مشغولتند، ایام تابستان تعطیلند، وقتش تمام خالیند. مبادا یه وقت خالی به یه جای خالی با چی پر بکند، هر چیزی که از دستی بر بیا به فساد برود. و سومین چیزی که یه دوانان ریشه خراب کنگه الجد المال. ای بسا حضرت شیخ سعدی بیان دارید ای بسا هستی که مستی آورد، عقل را از شرم را از دل میبرد. یکی از صفات بندگان شایسته الله اشی که نسبت به آینده فرزند و دغدغه دارند، نسبت به تعطیلات فرزند و برنامه دارند، نسبت به دبستان و دبیرستان و دانشگاه فرزند و برنامه دارند. اشان انسانان موفقند، اشان پیتمات موفق و الله شان در ردیف بندگان صالح و عباد الرحمنش قرار داد. یک پدر لوتی فرزند وتی یک نصیحت درستی بکن. یک بازی ها به نام به شکل اسباب بازی به نام فاضل. فاضل یه بازی به یه صورتی که یه شکل انسان بی شکل یه چیزی اشیا تغییر دیند با هم دیگه شکل خرابی. یه بازی ذهنیه که یه فرزند بیا یه شکل پدا درست بکند، همه شکل درستی در بیارید. سبحان الله. یه پدر یه فاضل یک طرف نقشه کل دنیای کشته، کل دنیای نقشه کشته. یه نقشه دنیا که وقتی چوکا پیش داری بابا این نقشه گندگه الان من خرابی کنم به همین ریچو پدا تا درستی بکن همین نقشه شر بکن. پیت یه نقشه کامل خراب کو چوک دستی دا چوک هرچی چپی شرکت راستی خرابه، بالا دی شرکت پایینی خرابه، هرچی کن چوک یه شر نبی. چوک از یه مگ ناامید بی آدومی طرفا آدومی قسمتی چارید دماغ ظاهره، چم ظاهره. خب یه چوکشی ادا یه نیمگا ادکنگی بهترین راحتره. انسان چم ایدن پوزی ایدن دفی ایدن شروع کند همین نیمه که انسان شکل همشه درستی کند ترتیبی داد. زمانی که یه تصویر کامل اد بید گندی که من چوک عکسه، همین من چوک جند عکسه، یه طرف کامل و تی عکسی شرکود آ طرفی ترین چارتی آ طرف خود به خود شهر بودن نقشه کل دنیا خوبن. پتی جز کو بابا
تا منت بچه یه طرف نگوشت آ طرف منت پیش داشت. یه پیش جواب داد گوشتی بابا من به یه صورت تر آ طرف پیش داشت اگر یک نفر بلویتی دنیای عرب بکند نتوه، یک نفر بلویتی دنیای اصلاح بکند نتوه، ولی هر که وطا اصلاح بکند جامعه خود به خود اصلاح بی. به اندازه اصلاح وقت هر کس از ما توانه، هر کس از ما قدرت ها. الله در یه آیت بیان دارید که انسان موفق پدر و مادر به آینده فرزند وقت برنامه داری. چطور دعا کند ربنا هب لنا من ازواجنا، پروردگارا هبه بکن، هدیه بکن به ما از فرزندان ما، از همسران ما قرة اعین، همسر و اولادی که میچم ما سارت بکن، دختری که با حجاب دختر پته چم سارت بدن، پسری که با ادب و نمازی پته چم ما سارت بکن. وجعلنا للمتقین اماما.